وقت بخیر، کاملیا پورکتابی هستم همراه شما با نگاهی به خبرهای اقتصادی امروز یک شنبه 19 دی ماه. کلیات بودجه 1401 امروز در حالی در مجلس تصویب شد که موضوع اصلی بحث حذف ارز ترجیحی برای واردات کالاهای اساسی و تبعات آن در سال آتی بود، اما موضوع تخصیص ارز 4200 تومانی در سال جاری و عدم تصویب دو فوریت لایحه دولت در این خصوص هم در جلسه امروز به محل بحث رؤسای دولت و مجلس بدل شد. رأی به فوریت ندادن، نه رأی به رأی ارز ادامه ارز ترجیحی داد مجلس محترم و نه به جبران اون چه که از حذف ارز ترجیحی. خب نتیجه این قضیه آن است که ارز ترجیحی باید حذف بشه. دولت بعد از 3-4 ماه بررسی یک لایحه دو فوریتی به مجلس داد و توقع دولت این بود که ما در یک لایحه دو فوریتی ظرف 48 ساعتی رو تصمیم بگیریم. خب طبیعتاً هرگز مجلس برای یک امر به این مهمی تصمیم فلبداه و عجولانه 48 ساعته نخواهد گرفت. اگر واقعاً این بحث بود، خوب بود که دولت محترم اصلاحیه بودجه میداد. سخنگوی تلفیق بودجه میگوید حذف ارز ترجیحی از لایحه بودجه سال آتی مشروط به تضمین دولت برای ثابت ماندن قیمت اقلام پرمصرف است. رحیم زاره گفته مجلس با پرداخت یارانه نقدی کور موافق نیست و در این کمیسیون تصمیم بر این شده یارانه حاصل از ارز ترجیحی به صورت هوشمند به دست مردم برسد. نایب رئیس کمیسیون برنامه بودجه اعلام کرد بر اساس اعلام وزیر جهاد کشاورزی قیمت مرغ پس از حذف ارز ترجیحی به حدود کیلوی 50,000 تومان خواهد رسید. محمد رضا میرتاج دینی گفته دولت باید در صورت حذف ارز ترجیحی بازار را مدیریت کند و از سوی دیگر یارانه کالایی و کارت اعتباری به مردم بدهد. روز گذشته هم رئیس هیئت مدیره شرکت صنعت طیور گفته بود قیمت مرغ در صورت حذف ارز دولتی به کیلوی 75 هزار تومان خواهد رسید. و معاون سازمان برنامه و بودجه میگوید برای ادامه سیاست تخصیص ارز دولتی برای واردات کالاهای اساسی دولت باید به ناچار پول چاپ کند و این به معنای تحمیل تورم به مردم است. به گفته حمید پور محمدی چون دولت ارز کافی در دسترس ندارد، باید ارز مورد نیاز را در بازار نیما به قیمت 24 هزار تومان بخرد و وارد کننده 4200 تومان بفروشد که این ما به تفاوت از چاپ پول تامین خواهد شد. آرش حسن نیا روزنامه‌نگار اقتصادی از پراگ با من هست. راجب این موضوعات با هم صحبت کنیم. آقای حسن نیا، ظاهرا اختلاف دیده میشه بر سر حذف ارز 4200 تومانی در دولت و مجلس، هم در بودجه امسال هم در بودجه سال آینده. کاملا درسته. امروز از توضیحات مفصل آقای رئیسی پاسخ به یک پرسش چند ماهه روشن شد، اینکه دولت چگونه پس از پایان 8 میلیارد دلار ارز ترجیحی، منابعی که برای ارز ترجیحی در نیمه نخست سال در نظر گرفته شده بود، توانسته این وضعیت رو ادامه بده. و اون در واقع تصمیم گیری در شورای عالی هماهنگی اقتصادی سران قوا و پرسش از رهبر جمهوری اسلامی بوده و موافقت او با این اقدام. احتمالاً حدود 10 میلیارد دلار بیش از 8 میلیارد دلار در نظر گرفته شده در بودجه امسال برای ادامه سیاست ارز ترجیحی تا پایان سال تخصیص پیدا می‌کنه. نکته جالب توجه این هست که به رغم توضیحاتی که امروز هم آقای رئیسی داد، باز ما نمی‌دونیم با چه عددی موافقت شده و بر سر چه عددی توافق کردند. با این حساب به نظر می‌رسه که اساساً تمام تلاش‌ها برای نوشتن یک بودجه روشن، شفاف و قابل اتکا و قابل پیگیری چنین امکان وجود نداره و چنین تصمیم گیری هایی در یک جمع های سه نفره یا نامه نوشتن به رهبر و موافقت او نقض غرض بودجه است. در واقع فلسفه وجودی بودجه زیر سوال هست، برای اینکه اصلا نمیدونیم چه ارقامی تصویب میشه و این ارقام در میانه سال با تصمیم گیری در چنین شوراهایی یا با چنین نامه نگاری هایی چه تغییراتی میکنه. آقای حسنی، این تضمین تثبیت قیمت ها بعد از حذف ارز 4200 تومانی و کلا موفقیت سیاست های جبرانی معرفی شده از سوی دولت چقدر اصلا قابل تحققه؟ واقعیت این است چون نمیدانیم اساساً سیاست جبرانی دولت برای
پس از حذف ارز 4200 تومانی چه سیاستی است؟ حتی نمایندگان نمیدونن. امروز نمایندگان اعلام میکردن که موافقت اونها با کلیات مشروط هست، مشروط به این که دولت سازوکار دیگری به جز یارانه نقدی ارائه بکنه. با این حساب اساسا ما نمیدونیم که چه اتفاقی خواهد افتاد تا بتونیم اون اتفاق رو ارزیابی بکنیم، اون سیاست رو ارزیابی بکنیم و متوجه بشیم که آیا قابل تحقق هست یا خیر. نکته ای که امروز در موافقت کلیات بودجه در صحبت‌های موافقان و مخالفان بود، نگرانی‌های اونها از تبعات حذف ارز ترجیحی بود، هم در میان موافقان و هم در میان مخالفان. حتی نمایندگانی بودند که وقایع این روزهای قزاقستان، اعتراض‌ها و ناآرامی‌های قزاقستان رو مثال زدند به عنوان نگرانی‌ها و هشدارهایی که پس از حذف ارز ترجیحی ممکن است که اتفاق بیفته. چیزی که امروز میتونیم راجع به سیاست پس از ارز ترجیحی بگیم این هست که به گفته خود دولتی ها قرار هست رقمی در حدود 400 هزار میلیارد تومان اعتبار سیاست ارز ترجیحی یا هزینه اون حذف بشه، اما در قبال اون حدود 106 هزار میلیارد تومان در یک جا و در سرجمع اون در لایحه بودجه حدود 176 177 هزار میلیارد تومان یارانه نقدی مابزای اون در نظر گرفته بشه. و این نشون میده که چه فاصله ای بین اتفاقی که الان داره رقم میخوره با اون چیزی که دولت در نظر داره برای جبران این سیاست ها و ناهمگونی که بین این دو سیاست هست. به هر حال چون موافقت دولت با این کلیات پا گذاشتن به یک فضای تاریک هست از باب سیاست گذاری، هیچ ارزیابی نسبت به آینده اون نمیتونیم ارائه بکنیم. آرش حسنیا، روزنامه‌نگار اقتصادی از پراگ، ممنون که در این بخش با ما بودید. و در ادامه هم نگاهی داشته باشیم به وضعیت امروز بازارهای مالی ایران. هادی چاوشی، روزنامه‌نگار اقتصادی، برای بررسی این بازارها از لینکلن و از طریق اسکایپ با ما هستن. آقای چاوشی، اگر موافق باشین از بازار ارز شروع کنیم که این بازار امروز یک روز نزولی رو پشت سر گذاشته. درسته، به نظر میاد بازار ارز دیگه داره توافق هسته‌ای رو پیشخور میکنه کم کم، چون سرعت افت قیمت‌ها خیلی زیاد شده. دلار امروز کانال 28 هزار تومانی رو هم از دست داد. میشه گفت سومین کانال قیمتی بود که توی دو هفته اخیر از دست رفت. ظاهراً فرض بازار اینه که توافق هسته‌ای تو هفته‌های آینده به دست میاد. بعضی از شواهد خبری هم البته این مسئله رو تایید میکنه. حتی صحبت‌های امروز آقای خامنه‌ای که از تعامل حرف زده بود، از نظر خیلی از فعالای بازار تو همین راستا بوده. اما از طرف دیگه هستن کسایی که به خصوص تو طرف غربی هنوز میگن سرعت پیشرفت مذاکرات خیلی کنده. به هر حال قیمت دلار تو بازار آزاد امروز 700 تومان افت کرد، رسید به محدوده 27600 تومانی و به لطف این افت قیمت تو بازار آزاد، اختلاف قیمت دلار بازار آزاد و صرافی ملی هم بعد از مدت‌ها رسید به کمتر از 1000 تومان. قیمت حواله دلار سامانه نیما کماکان لب مرز 25 هزار تومانی قرار داره. یورو تو کانال 31 هزار تومان رفته، امروز 2.6% افت داشته. حواله درهم هم 2% افت کرده بود. آقای چاوشی، به بازار رمزارز هم یه نگاهی بکنیم. عملکرد این بازار در سال 2021 گویا مورد توجه مردم قرار گرفته بوده. بله، امروز یه خبری می‌دیدم، آمار جالبی بود درباره بیت کوین که سال 2021 ماینرهای بیت کوین حدود 15 میلیارد دلار درآمد داشتن که رقم قابل توجهی، هرچند اگر با ارزش مارکت کپ بیت کوین مقایسش کنیم ممکن عددش خیلی بزرگ به نظر نرسه. اما تو 24 ساعت گذشته تغییرات 10 تا رمز ارز بزرگ که می‌بینیم تقریبا همه نزولی بودن، به جز ترا که تنها ارزیه که رشد کرده، یه حدود 2% رشد کرده. بین 100 تا ارز بزرگ بازار هم توی 24 ساعت گذشته فقط 7 8 تاشون رشد داشتن، بقیه همه منفی خوردن. نشون میده که وضعیت کلی بازار به طور یک پارچه رو به پایین بوده. مارکت کپ کل بازار حدود 2% دیگه توی این 24 ساعت افت کرده و روند رو میشه ازش برداشت کرد. بیت کوین رو میبینیم تا حول و حوش 40 هزار دلار هم حتی افت کرد، هرچند بعد دوباره تا بالای 42 هزار دلار رفت بالا. اتریوم هم وضعش بهتر از بیت کوین نبود، تا حول و حوش کانال 3 هزار دلاری هم رفت پایین، ولی خب بعد یه مقداری رشد کرد. بازار بعدی که میخوایم با هم بررسی کنیم بازار طلا هست که گویا امروز این بازار یک دست قرمز پوش بوده. بله، بازار سکه ریزش قابل توجهی داشته امروز، به خصوص درباره سکه امامی که قیمتش رسید به مرز 12 میلیون تومان. این کمترین قیمت سکه توی دو ماه اخیر بود. نیم سکه هم امروز 6.5 میلیون تومان معامله شد. در انتها بپردازیم به بازار بورس. نقشه بازار می‌بینیم، این بازار هم امروز قرمز پوش بوده گویا آقای چاوشی.
درسته، بورس امروز یکی از سنگین ترین افت‌های دو ماه اخیرش رو تجربه کرد. خیلی از گروه‌ها به طور کامل قرمز پوش بودن. شاخص کل هم بیشتر از 25 هزار واحد افت کرد، 1.9% تقریبا. افت شاخص هموزن هم 1.7% بود. بنابراین تفاوتی بین گروه‌های کوچیک و بزرگ بازار میشه گفت نبوده. نسبت نمادهای مثبت به کل بازار هم اگه ببینیم فقط 24% بوده، یعنی بیشتر از 3/4 از شرکت‌ها منفی خوردن امروز. اگه ترکیب شرکت‌هایی که باعث بیشترین افت بازار شدن رو نگاه کنیم، تقریبا همشون شرکت‌های دلاری بودن. پتروشیمیا، فلزیا، پالایشیا. مشخصه که از نظر سهامدارا اتفاقات مرتبط با برجام که باعث افت قیمت دلار شده این چند روز خبر خوبی به حساب نمیومد. ضمن اینکه خب روند خروج حقیقی از بورس هم نشون میده که انگار برای یه عده ماجرای بورس دیگه تموم شده است فعلا. فقط دارن تلاش می‌کنن پولشون رو از بازار خارج کنن. امروز می‌بینید 550 میلیارد تومان خروج پول حقیقی داشتیم از بازار، حدود 20% کل معاملات خرده. ارزش معاملات خرد امروز همچنان زیر 3000 میلیارد تومان بود، هرچند یک کمی نسبت به دیروز رشد کرده بود. صفحه فروش هم که کماکان سنگین‌ترن در مقایسه با صفحه خرید و از این نظر هم تغییری ایجاد نشده توی بازار. اما یه نکته رو اشاره کنم که بعضی از تحلیلگرا میگن بیشتر از اون که نتیجه مذاکرات برای بازار مهم باشه، اینکه مثبت میشه یا منفی میشه، مهم اینه که این بلا تکلیفی برای بازار تموم بشه. برای این چتر برای فعالای بازار اهمیت بیشتری از مثبت یا منفی شدن یا برداشته شدن یا برداشتن تحریم ها داشته باشه. مهم اینه که بورس بتونه مسیر آیندهش رو پیدا کنه. ممنونم از همراهیتون در این بخش. هادی چاوشی، روزنامه‌نگار اقتصادی از لینکلن. ممنونم از همراهی شما. با خبرهای اقتصادی امروز اقتصاد رو با ایران اینترنشنال دنبال کنید.